در قرن 19 هند مهمترین مستعمره امپراتوری بریتانیا محسوب میشد. بنابراین حفاظت از آن بسیار اهمیت داشت. با توجه به موقعیت استراتژیک افغانستان بین هند و امپراتوری روسیه، کمپانی هند شرقی مشتاق بود تا اطمینان حاصل کند که یک حاکم طرفدار بریتانیا در آنجا بر تخت سلطنت خواهد نشست. در سال 1837 میلادی انگلیسی‌ها از ترس حمله روسیه به هند از طریق تنگه‌های خیبر و بولان فرستاده‌ای را برای جلب حمایت امیر دوست محمد خان به پایتخت افغانستان کابل فرستادند. در ابتدا دوست محمد طرفدار اتحاد با انگلیس بود، اما هنگامی که آنها از کمک به او برای بازپسگیری پیشاور که در سال 1834 توسط سیک‌ها تصرف شد امتناع کردند، او آماده گفتگو با روس‌ها شد که سفیری را به کابل فرستاده بودند. این امر لرد اوکلند فرماندار کل هند را به این نتیجه رساند که دوست محمد خان ضد انگلیسی است. در جریان مذاکرات یک ارتش ایرانی تحت حمایت روسیه شهر هرات در غرب افغانستان را محاصره کرد. تهاجم قدرت‌های خارجی به هند از طریق افغانستان اکنون یک احتمال قطعی به نظر می رسید. از این رو انگلیسی‌ها تصمیم گرفتند که یک حاکم سابق و مطیع‌تر به نام شاه شجاع را به جای دوست محمد خان بنشانند. در بهار 1839 ژنرال سر جان کین ارتش ایندوس یک نیروی 20,000 نفری بریتانیایی هندی را از طریق دره بولان و خوجک رهبری کرد. حرکت در این مسیر دشوار بود و انگلیسی‌ها در بین راه توسط افراد قبیله‌ها مورد حمله قرار گرفتند، اما با مقاومت عمده‌ای مواجه نشدند. پس از آنکه حاکم آن منطقه برادر دوست محمد با نزدیک شدن ارتش در ماه آوریل به کابل گریخت، نیروهای متجاوز قندهار را بدون جنگ تصرف کردند. پس از رشوه دادن به بسیاری از رهبران قبایل قندهار، انگلیسی‌ها یک ورود پیروزمندانه به شهر برای شاه شجاع ترتیب دادند. مسیر کابل توسط قلعه غزنی مسدود شده بود. این مشکل بزرگی را برای بریتانیا به وجود آورد، زیرا آنها فاقد توپخانه سنگین مورد نیاز برای شکستن دیوارهای ضخیم به ارتفاع 60 فوت بودند. آنها در ژوئیه 1839 پس از آنکه موهان لال، یک مترجم کشمیری، جاسوس و دستیار افسران انگلیسی، متوجه شد که یکی از دروازه‌ها به خوبی محافظت نمی‌شود، موفق شدند به قلعه هجوم بیاورند. در تصرف قلعه انگلیسی‌ها متحمل 200 کشته و زخمی و افغان‌ها نزدیک به 500 سرباز را از دست دادند و 1600 نفر دیگر اسیر شدند. غزنی نیز به خوبی تامین می‌شد و تدارکات آن پیشروی بریتانیا به کابل را تسهیل می‌کرد. دوست محمد خان از کابل گریخت و امیر شاه شجاع در ماه اوت 1839 بر سر کار آمد. با این حال انگلیسی‌ها نمی‌توانستند نیروهای خود را برای مدت نامحدود در کابل نگه دارند. بنابراین مقدمات خروج اکثریت آنها فراهم شد. ارتش ایندوس در راه بازگشت به هند تصمیم به انتقام گرفتن از خاندان بلوچ کلات به دلیل حملات مداوم آنها به خطوط تدارکات بریتانیا گرفت. پس از درگیری شدید در تپه‌های اطراف، انگلیسی‌ها از دیوارهای کلات بالا رفتند و شهر را تصرف نمودند. انگلیسی‌ها فرستادگان سیاسی و یک پادگان کوچک در کابل باقی گذاشته بودند، اما تعداد آنها توسط هزاران خدمتکار که عمدتاً هندی بودند افزایش یافت. مخالفت مردمی با شاه شجاع و نارضایتی از انگلیسی‌ها به ویژه پس از قتل یارانه‌های پرداختی به سران قبایل محلی افزایش یافت. غرور انگلیسی‌ها و همچنین بی‌اعتنایی فرهنگی و رشته‌ای از رسوایی‌های جنسی اوضاع را ملتهب کرد. شرایط به حدی بد شد که سربازان شهر را تخلیه کردند. نیروهای انگلیس می توانستند قلعه بالاحصار را اشغال کنند، اما در عوض به یک اردوگاه با موقعیت نامناسب در خارج از شهر نقل مکان کردند. ناآرامی در کابل به زودی به شورشی به رهبری اکبرخان پسر دوست محمد تبدیل شد. دیپلمات‌های انگلیسی از جمله سر ویلیام مکناتن به قتل رسیدند و نیروها در نهایت مجبور به تسلیم شدند. فرمانده بریتانیا ژنرال سر ویلیام الفینستون در مورد عقب نشینی مذاکره کرد و پذیرفت که ذخایر باروت و بیشتر توپ‌هایش را به افغان‌ها تحویل دهد. در ژانویه 1842 پادگان کابل متشکل از 4500 سرباز بریتانیایی و هندی همراه با 12000 نفر از کارکنان اردوگاه با این وعده که اجازه عقب نشینی امن به هند را خواهند داشت از شهر خارج شدند. هنگام خروج از شهر الفینستون متوجه شد که امنیت وعده داده شده توسط افغان‌ها عملی نشده است و غذا و سوخت لازم برای عبور از کوه‌ها در زمستان وجود ندارد. افسران از او خواستند که به کابل برگردد، زیرا هنوز فرصت داشتند تا در بالاحصار پناه بگیرند. الفینستون این را نادیده گرفت و به آنها دستور داد تا ادامه دهند.
نیروهای انگلیسی در حالی که از طریق مسیرهای سرد و کوهستانی عبور می‌کردند، بلافاصله مورد حمله قبایل قرار گرفتند. افغان‌ها با تفنگ‌های لول بلند خود تیراندازی می‌کردند و توانستند به سربازان و فرماندهان حمله ور شوند. تنها تعداد کمی از نیروها از کشتار نهایی در تنگ گندمک نجات یافتند. بیشتر سپهسالاران هندی کشته شدند و بعدها چند صد سرباز در بازارهای ورد فروشی کابل فروخته شد. فقط یک انگلیسی به جلال آباد رسید، دکتر ویلیام برایدون. بازماندگان دیگر بریتانیایی سربازان، همسران و کودکانی بودند که به دست افغانها اسیر شدند. دیگر فرماندهان از جمله الفینستون افرادش را رها و تسلیم شده بود. پیش از این در اکتبر 1841 سرلشکر سر رابرت سل با نیرویی از کابل برای پاکسازی گذرهای جلال آباد به عنوان اولین مرحله از عقب نشینی برنامه‌ریزی شده فرستاده شده بود. تیپ او مجبور به مبارزه شده و به قلعه جلال آباد پناه برده بود. علی‌رغم دستورات الفینستون برای بازگشت، سل به این نتیجه رسیده بود که نبرد در راه بازگشت غیر ممکن است. او برای محافظت از همسر و دخترش که در پایتخت افغانستان بودند، بلافاصله به آماده سازی قلعه نیمه ویران جلال آباد پرداخت. به محض اینکه پادگان کابل ویران شد، اکبرخان به افغانهایی پیوست که قبلا سیل در جلال آباد را محاصره کرده بودند. در تلاش برای حمایت از سیل، انگلیسی ها ارتش انتقام را از هند به رهبری سرلشکر جورج پولاک اعزام کردند. سیل با شنیدن شایعاتی مبنی بر ممانعت از ورود نیروهای پولاک به گذرگاه خیبر در آوریل 1842 یک حمله انحرافی همه جانبه به ارتش اکبرخان انجام داد. در طی این حمله اردوگاه اکبرخان مورد حمله و غارت واقع گردید و سپس سربازان پولاک وارد منطقه شدند. با حمله سنگین پولاک اکبرخان را در جگدلک و تزین شکست داد. سرانجام در سپتامبر 1842 به کابل رسیده و در آنجا نیروهای قندهار به او پیوستند. از زمان قیام فرماندهنات با موفقیت از قندهار دفاع کرد و سپس پادگان محاصره شده در کلات را حمایت نمود. پولاک در کابل 95 گروگان انگلیسی را نجات داد و سپس در اقدامی بیهوده و انتقام جویانه ارگ و بازار را به عنوان نشان ماندگار انتقام ویران کرد. در 12 اکتبر 1842 پولاک از طریق جلال آباد و گذرگاه خیبر به هند بازگشت. در این زمان شاه شجاع توسط هواداران اکبرخان به قتل رسیده بود. دوست محمد خان که در نوامبر 1840 خود را به بریتانیا تسلیم نموده بود، بی سر و صدا آزاد شد. او پس از بازگشت به افغانستان تاج و تخت را به دست آورده و تا زمان مرگش در سال 1863 سلطنت کرد. به استثنای برخی موارد رابطه او با هند بریتانیا دوستانه بود. پس از او پسرش شیرعلی که سیاست پدرش را ادامه داد به سلطنت رسید. فاجعه کابل شهرت شرکت هند شرقی و شکست ناپذیری نظامیش را تضعیف کرده بود. این امر باعث جسارت قدرت‌های بومی مانند سیک‌ها شد که در دهه 1840 برای به چالش کشیدن انگلیسی‌ها آمدند. همچنین روحیه ارتش بنگال را تضعیف کرد، نیرویی که بیشتر تلفات را متحمل شد و در نتیجه بذر نارضایتی را کاشت که به وقوع شورش هند در سال 1857 کمک کرد.